یالا لا لا بفرم فاطمه خوبی؟ خسته نباشی. بفرمایید. دستی زحمت دستی زحمت دیگه بی زحمت. البته اگه از زحمتی نیست آب پزشک شده. بعد آرزوم خدمتت که هم می‌خوردیم مواد غذایی تازه که بتونی بهتر استفاده کنی روزانه مواد غذایی تازه داشته بردن. دستی زحمت دستی زحمت اولتون راحت بود سلام. الله سلام خانم. خسته نباشید. حالت خوبه؟ چه خبر؟ بفرمایید خدمت شما. چه خبر؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ راحت بفرمایید. من داریم خیلی گرم نگاهی. گرم شدید چند روز نگاهی همون سر رو بارندگی خیلی خوبی. یالا نه اینو بهتره به نظرم باشه همین. نه بفرمایید. نه اینو بهتره. ورودی داری رو خیلی گرمه. اون پنجره بازم خدا رو شکر که پنجره نبشم. ممنون دستو در نکنه. مایی نه دستو در نکنه. این شیرین بهتره. بفرمایید یا الله. خانم چه خبر؟ سلام. مای استاد هم امروز بعد خدا نومه. شو به زنگ زیام گفتم بیا تا یه روز کار داشتی دیوار بچینه. یا امروز میام تا فردا. ما هم تا
ساعت 11 ما یه سری بزنیم این کار به این درخچه نمیخوریم داریم او چوب میمیرونیم. چه خبر خوبی؟ حالتون خوبه؟ سلامت خیلی. خانم پندینو تو بهتر بیانه؟ دست در هم بهتره. خود درد بیشتری زنه و این دیجگاه بالای زنه تا یه مدتی 10 روز فکر کنم دیدم عادت نشه نظام نرفتی تا ریزویل اینو مال هم دست باید خوبی باشم. وقت من سرمون تلسون کمش نه دست در نکنه خیلی ممنون دست در نه با اون به هم دست در نکنه خاطر نوش درد چه نترسون نه بفرمایید. خب خانم ما هم حقیقت بگم چه والا ما هم در سینه گشته هم جنوالی هم ایما هم در مثلا نیستیم باید یکم ما خدمت دیگم به هر حال تنهایی هم اذیتی بود همیشه همین ما هم گذشته بدیدی. بفرم خانم بفرم. ما همین میموندن نه والا ما هم پیشنهاد دیم اگر ببینیم مشکلی هست و هی خورده هم فکر کنم میخوایم نگرانی سلتیگرام خورده اینگاه ناراحتی نگرانی نه ما چه فکری لا بوخش نگم ولی خود نه مگه هر مشکلی هی بگو انشالله مشکلات حلی بود ببینی بحثی هی مشکلی هست و اتفاقی هی ما هم در جریان بودیم ما خیلی با هم زندگی کنیم خیلی دیگه با هم و کنار هم بودیم با هم زندگی کنیم ببینی مشکلی هست و بحثی هست و چند رو که بالاخره گفتم شاید درد مالی دندون ولی بکنی گوه ببینی بحثی هست و مشکلی حلی بود انشالله هر طور خودونی هم ماشاءالله بتونیم با هم یه زندگی دوشیم ما هم تنهایی هم بده که ما هم درسته هم باید هم مشکل هلو بویا مثلا را قانونش باید بره جلو سی ازدواج اول باید بره آزمایش خون و باید بره معذر و ایتیال الان هم خاطر عربین و خاطر اینا تعطیلات نه یکی نه خزنه هم نی که ما گویم مثلا اگر بینی گم شاید خدا نگم در زواب غلاق الان عربین هم خب الان یه فکر کنم ما مرد مستفر در عربین هم فکر کنم یه 20 روز عربین تموم فکر کنم انشالله باز هم همین 2 هفته فرصت داریم هم این 2 هفته فرصت داریم باز همینی کارمون زنجور کنیم تا یه صخره این کارمون زنجور کنیم انشالله هم یه میخوایم تزملاتی برگزار کنیم به هر حال یه مختصر بود اون نظر خودتونه اگر بینی تشریفاتی و هم از راه قانونی یا معذر چه از اخلاق مهمه رفتار مهمه زندگی ما در خدمتیم نه ما خیلی با هم زندگی کنیم زندگی خوب داشته و همین رو هم به هر حال اون بحثی که گفتی اون مشکلات فرزندین هم انشالله حلی بود ما هم گفتم شاید نگران بود بابت اون موضوع ما هم گفتیم به هر حال اگر انشالله که درست آزمایشات هم ما قبلش باید آزمایشاتی با هم بریم گروه خونی مونیم انشالله که هر او اصلا آزمایشاتی گفتی ما بچه خام مثلا به صدا رو بود نه خب انشالله بچه هم باید بود مثلا با خود شیرینی زنده همین بچه‌یه ولی ماشینی رو هم دیگه گذشتان خب فراموش کنی و هر حال گذشتان گذشت خب فکر آینده بود درسته انشالله ما هم بتونیم این هم یه عادت کنیم ما دا آموش شخصا خم عادت کنیم زندگی دوری ما الان یه نصف روزی داخل اون مغازه کاری کنیم به ازاش میمیره اصلا یه رو که رفت داخل شهر هم از یه مؤثر و صدا و دود و اینو نه این دقیقه بهتره خیلی بهتره تا شهر بس ما خیلی چیره بودیم ولی درسته زندگی شهرنشینی هم راحتی خوشو داره برگاز امکانات شهرنشینی ماشین ولی خب به هر حال همه نباید همه داخل شهر بود اگر همه بخوان روستان رو ترک کنن برن داخل شهر نی تعدادی هم باید واسه داخل روستا دولت هم مناسب دولته
دولت به ما باغدار و طبیعت اینا امکانات بده، مردم هم اینا ترس نکنه. مردم بیشتر به خاطر شغلی رو حالا انشالله درستی بالا شاید جواب مثبت بیدم، فکرات و فکر منفی نوشین انشالله در این چند رو هم دست هفتم فرصت داریم بازم بحثی بی مشکلی به هم با ما در جریان بنشتا هشی کنیم انشالله. من دست در نکنه چند رو هم به خاطر دنون در بینه در از که چیزی کار میتیم رام نه دنون در خوب در بهتره تا من چطور باش من از وحی پر حرفی کن ستونا در دیارم نه نه انشالله درستی انشالله که هم این دندون دردم باشه دندون اعصاب رو اعصاب آدمه نیده هم در زندگی برای هم سیاهی بوده هم باید بین بحثی بین هر چی بین ما دخیم با هم زندگی نباید یه چین از هم واپوشنیم. اگر مشکلی باید با این سه هفته که تا بخیم این کارمون انجامی باید در جریان بوم هم در جریان بویمونیم بحثی بود مشکلی بود ایده داشته بود بگو اینطور بود مثلا نظری داشته بود ما هم در خدمتیم حتویم شاید یه چی بود که من نمی‌رسه بومش بتونم به نظر جناب عالی استفاده کنم حلش کنیم اون مشکله مشورت کنیم برای های مشکلات حل بود. نه مشکلی نیست ما در خدمت انشالله که درست ما هم بهترین همه شهر زندگی کنیم خوش هم یه خورده هزینه بالای ازاریت بالای نه انشالله بتونیم همین هم یواش باشه 40-50 ساختون درستی کنیم. ما با این کمش همسایه هم در جریانیم که یه برق میشیم یه برق هم ماشین رو فقط برقه یه برق هم بکشیم انشالله که در مشکلات حلی بوده. برق خوبه اگه برق وان تا کاری انجام بده. نه ما الان یکی مسیر لوله کشی او دولت کشیده یه مسیر تا یه امسال در یه شاخه او بمویده یعنی خواهد نیاز نیست او بخریم با این هزینه که الان هر تانکر اون 3 میلیون 4 میلیون بخوام اون لوله بیان مثلا دنبال لوله برسن کو بیان بعضا قطشو کنن یه مشکلات خانم دست در نکن بابت شوی هم ممنون تشکر دست در نکن ممنون. خواستم بگم در عمر کوتاه فرصت هم کمه گفتم یعنی هم باز هم به قول خودی بود تا انشالله بعضی ایام تعطیلات و این اربعین اینا هم مشکلی بی بحثی بی هم ما هم خیلی با هم زندگی کنیم نه یه روزا دو روزه در کنار همین رو خوش بگذرونیم با هم بویم کنار هم بویم مشکلی بود باید با خبر بوم از دیده با هم خیلی زندگی کنیم اینو گفتم یعنی ما هم در جریان مسائل بود. نه دست در نکنه والله چند مدت هم مبری به موج که به همه دیام وطنه هم دست در نکنه چه صرفی که چند مدت هم که ما چون چردی وظیفه انسانی بود. حالا یه خورده من بیشتر فکرم درجیش به تمه هرچی بود مادرمون و جرانمون همچه برام گفتم برام حداقل یه روزی بوینم از ازازن این برام ولی ذره بحثی بود اختلافی بود وظیفه خط انجام دی حالا به هر حال از دختر حتی حالا هم شمده شاید همونو در بسوشونو بردن از این لحاظ حالا هم اگر سعی کنیم انشاءالله هم برای یه گفتگو کنیم باش و ببینیم گفت چی هم باشه اگر تلاشی کنیم با هم اگر هم خود بله هم دست در نکنیم در خدمتی نه اون زیاد نگران نبود به فکر غمگین و به فکر گذشتن ادبیاری آدم زیتر پیری بود گذشته ها گذشت درسته باید درس عبرت بود از گذشته ما داخل آینده در حال باید زندگی کنیم. حالا من بگم چند سال پیش من خانواده‌ام درس دادم بسم از خود دنیا همین هر روز اتفاقات لحظه به لحظه تصادف دنیای ماشینه هر لحظه بینی یه ساعت یه روز یا فردا آینده نگر ما هم حقیقت گفتم که ما هم اندک پسندازی داشتیم کلن علاقه داشتیم گفتیم کلن سرمایه شاید نزدیک 1 میلیارد کلن آوردیم هزینه کردیم این رو با امید آینده هم طبیعت باغ درخت این رو خوشمون اومد از قبل نه از درخت و طبیعت خوشمون اومد درآمدی هم یه سندال پسندازی که داخلی مغازه کاری کنیم یه شیفت اورو کاری کنیم بعداش این خود میبینی یه مشغولیم ما از الان از این لیوانچوی لذت بردیم خوب از یه نون و ماستی لذتی بریم هدف پیلم خوبه ما گم نه که مثلا از زنده شهرنشینی نه هم ماشین بالا ساختون خوب ولی ما در بعد آنچنانی هم نوریم که خدا نکرده فردا بگویم مثلا ما با هم کنار بیم
آینده رو بسازیم با هم در کنار هم بتونیم این باغ درخت هم نه الان بادام و گردو همین هم بالبین همین هم دست بازی بود ما کلا هزینه مون این سرمایه‌گذاری کردیم این روی خاک لا بتونیم کمک هم با هم بتونیم درست رو انشالله ما آقای لغمنون ماست راضی خب خدایا شکر نه ما آقای هم آنتونانی هم داریم چه خب نه هر آدم ماشین دیدی داره آنتونانی یا بله. خونه آنتونانی یا هر انسان یکی بینی همه نظرش چی. بالاه یکی نظرش قناعت پیشه کنی هر چی طوری جان خوشبخت بود باشم سلامتی و خوشبختی به همه چیز. خب خانم باش ستون در دارم تا ما نه. برم الان عصر یه 2 ساعت این درخشله و دیوار این درخشله و بدم یه خورده خیلی که هوا بهتر الان حالا کم کسی به هر چی که نمیشه این سر تو زنی هم بینیم تایلای به مشکلی بی بحثی بی آزمایش ان شاء الله یه رو هم گروه خونی نه باید گروه قبلش آزمایش انجام بدیم گروه خونی میمونیم چطوره هم ان شاء الله که درستی به هم درستی ان شاء الله دست در نکنم باز بخش. خیلی ممنون تا ما برم این لباس لباس کنم این درختنا اونیو خیلی زحمت باش مزاحم وقت تو نه اینا هم یه غذای چی همین تا من فردا همین خودی آماره اجازه دست در تا ما برم این لباس لباس بابت کادو هم ممنون راضی از کابل آره ما هم حقیقت به سلیقه خمون گفتم یه از خورده همین پارچه و اینا رو انشالله که بتونیم شادتر بپوشی رنگش روشن‌تر بود اینا هم به سلیقه گفتم سرمینی پوشی یه خورده همین سلیقه خم انتخاب شد حالا اگه بد بیا خوب تو گذشت باید بخش نه دست در نکن راضی از زحمت در خدمتیم خانم خیلی ممنون بخش لباس لباس کنم این طرف لو میزنم خیلی ممنون زحمت هم یه اوی سینی بشبه تا من هم بیا هم خوب است این مواظب بتونی باقی کنه هم این شرط تا میبرم نه ممنون توی داخل لو بزنم سماع داره کنار داره خیلی گرمه تو یه غذای شادانه بیان کنه چی روش چه یخی هم بیارم سیش خوش جرمی بود بیا تا قصد بیا طبعا ظرفت هم ظرفش داره فريده بشي نه برو بشي تا بالمد يعني برو بشي برو داخل بشي آفرین برو بشي قبول
نامرد تو. بیا. چقدر بالایه دیوارش؟ دیوار 1 متر و 20 تا. یه ریده بیایم ده تمام. یه ریده که بیا 10 در 5 یا 50,000 لیتر او مخزن بود جا داره. دستش در نکن.
دست جانک به نظر تو آدم خوبیه قبول کنم ها آدم خوبی من قبولی کنیم من چی آقای خاطر که من چش بگویم درهتر بعد این بجوزش مال فواز کن باید می 4 تا بسته با بریم حالا بی زمان 100 تا با ممنون بابتون لباس خواهشی کنه بوه حالا رنگشو ما در به حسب صدیقه خیلی همیشه انتخاب کردیم حالا در رنگشو انشالله که بتونیم با هم بریم خرید انشالله که با هم باید به حسب صدیقه خیلی میسیم گفتم شاید سرمینی پوشیدن انشالله که بتونیم شادتر بپوشیم باید دیوار رو به خاطر جل کم ها خردنه باید اوبوشو تا محکم بود آره چی هستیم نه بس رو به یا ای درختی رو من اون میزنم نه خواهد شما تا اینطوری حالا البته ای تو کلیپ اخیر که شما کنید ساعتان برگشت تا من برم سراغ درختیه تا برسی همین من رج اوله همین خودش نصف باستانه الان با فرقم جاگ میشه در ارسید بگم که چه زحمت برای اما بوندش خانم تو یکی نمه داسته بک از درد او بود اما یکی نمیارم اینا با فرم یکی تا اینا با فرم بیارم اینا با فرم بیارم که برو ازیتی ما یه درست بود راحتیم ارتفاعش بالاتر زمینه قبلا یه اشتباه کنیم باید بالا بساختیم به شما تا همیشه اومدم همین دره اولین خوابی این داخله یا شو دام این شاسان نه استاد آن رو بیمیدی خیلی خوب حالا که کار دارم خستری بندی خدا نه البته که داخلیو که بین نرسه
داخلی ظرف بهتر. نه شوربایی بهتر. همین روشونه خواهیتون این لبه بلویت کفشو محکم. استفاده با چند بلم یه رایده یا یه متر باد 1.20 تا. یکی دیگه بسید فکر کنم یه رایده بسش. تا باش بازی کنیم سگ بری امنی خوب فاسی کن سی باغ خوبه آه سی مواظبت از باغ بد نی اوکی من همین پشتش همین سر مازشون بری این این سر بری همین داخل همین را ایسا با پاشم از آشی کم کمی لبشون بیشتر بری که پاشم از آش همین که همین رئیسن بیاوازی ها سر رای بلوجه همین روی اینه نبینیم ضعیف انسان که ایتوار او مکن کار نشکن زلو سر مازو بار زلو نامه نه دارم باید خالیو بازی خالی زمان درو رو ایراد باندش ایده چند ثانیه صبر کن طوری نیست اون یکم ده برام یه درافل دوباره بزنم من
ماسو هرکنش خرابه زحمت اینه ایطوری بجی
شو نحتي بصب بشيا كادونا با زي بدوزي استفاده اشك يصير دامنش تمام طب بيرنش قصات روز كده بس بيرنش بدوز سلام خانم خوبی؟ ممنون دست در نکنی مایی در آخر هیچ وقت حالا اون نکردنه؟ زیاد پرونه باید لازم تا منش با 1 کیلو مایی خوریه دور اذیتی بود انشاءالله یعنی یه سخت درسته بود توی الان اینه نباید طوری خسته بود خب یه چیزه دارم ما مشکل ما همین خورده دست مخوادیه اگر این سنگه رو جمع کنیم اینه نه سنگ زیاد دارید زمین خیلی دارید سنگه رو جمع کنیم و یه 4 روز رو یه خاکشون هم صاف کنم انشاءالله یه سخت هم درسته بود باید قطعه کنم باید هر درخت اینه مثلا الان ایوان 8 تا شاخه 200 متر ایوان 8 تا شاخه 200 متر هم بوده 2000 متر دوره قطعه خواهم در قطعه 16 کوچیکه ولی بوریتر به اندازه بند انگشت بوریتر باید به همین طولی بود دوره قطعه بود 2000 متر دوره خواهم به خوره دست مخالی خواهم تازه که خوره که با هم انجام بینیم انشاءالله من یواش یواش وقت بگیرم نه کسی بود مش با یکی یا مش با یکی خب وقت خاکی نبود
آقا اشکی بیا. خوبه. او میلیونی خانم. نه مثلا آبرا این بالا غذا امانتون دست در نکنه مزام نیم. نه اصلا نه خبر بیاد کسانی تا بریم بالا خود نصاب کنیم دوباره بیاد ممنون. اوینی هم طوری نیست. زحمت چیش. دست در نکنه دست رو کوتاه نکنی ممنون. حالا بار باید باندی تا کنم. بار تو باند یا میتونی دقیقا حالا وقتی بتونه یعنی هم دست در نکنه. یالا خانم. همین چی رو داری نی؟ آه. همین واسه میگم اسپرش کسی دادم. وحش. دارنی. نه نخواست گوی وقتی ناراحت می‌شدی خواست درختی رو بزنی. یالا. دست دارنی. از یکی بود می‌کنه گوی روش. حالا که می‌تونی قطعی کنیم در راحت بود. ما خود همیه از یکی بود. این باید قطعی کنم راحت‌تری بود. این آسیبه می‌کشیم بسط زمین از یکی بود. یه خورده هزینه‌اش بالا تا من انشاءالله یواش یواش کنیم خسته با هم میسیم خیلی از زیتی بود علاقه شو داریم نمیتونیم عادت کردیم به درختی ها اصلا یه رو که میبینیم شو ناراد اصلا این های عادت کردیم هر رو باید دست در نکنه وحش وحش نیاز نبی همه یه خب بشکن صاف شد دست در نکنه قابلت ناره خواهشی کنم بس
ها تارو ما که کم کسی هدوین تا معذره بیارم سی تو دست درد. داشتم بیرون هستی تا هی یکی کمی کسی بی تا من هی بیارم هم مادر ما اگر اون خانه بیا منزل کن باش حالا یه بانهاجی کنم انشالله منم یه وقتی بیام هم رای مول تیم استری بزنم هم گزارش کن باش حالا باش صحبتی کنم نمیگی چی دست درد. حالا هر وقت کردی انشالله هم رای نهار شومی در خدمت بمونه هم خوشمزه نه خواهشی کن به خدا یادشون به رفتم ما یه چی یک سال نوری میتونیم زیاد دیگه. ما همین مشکل داریم انشالله بتونیم یه برقی بس کنیم حالا این چی بود یه خودی رفتیم اداره برق هم اداره برق یه ترانس برق یه 400 میلیون هزینه شه تا برم چیزی؟ بله با 400 میلیون روزی به حساب تا همین 4-5 تا همسایه‌مونه همین چی بود حالا اگر بتونیم یه همسایه و کارخانه دیگه چی باشه 300 متر فاصله شه اول اون خوبه آقای مادر من دو صبح هی میگو خانم این نهار یه شمی بیار شروع کن حالا انشالله هر وقت یه برنامه بتونیم حالا یه دعوتشون قبول که برای این باشه یه شوتش بشه دستش درد نکنه. نظامش. نه پس چون نظام در نکنه خیلی ممنون دست رو در نکنه ساعت پیست به موقع بید دست در نکنه در نکنه خانم خیلی ممنون ساعت پیست از هم عصر نبی دست رو در نکنه کار با من نوریم بده برم منزل انشالله تا فردا من یه استاد نیارم دیوار نامشه بچینی تمومش کنیم با اجازه چه میشه هستی چی هست با اجازه خداحافظ فاطمه خانم با کار نریم؟ سلام. مدیا با برم هوای تاریکی و سلام. خداحافظ. کار نری خداحافظ